امشب در 24 آینده جمهوری اسلامی موضوع دیدارهای ترامپ و نتانیاهو اینجا در واشنگتن دی سی. رئیس جمهوری آمریکا گفته در دیدار با نخست وزیر اسرائیل درباره توافق دائمی با تهران گفتگو می‌کند. پزشکیان میگه اسرائیل تلاش کرده او رو هم بکشه اما نتونسته. رئیس جمهوری ایران در مصاحبه با تاکر کارسون گفته خامنه‌ای با سرمایه‌گذاری آمریکایی‌ها در ایران مخالفتی نداره. رضایت آمریکا از واکنش دولت لبنان برای خلع سلاح حزب الله. فرستاده ویژه واشنگتن میگه اگر بیروت واقعا به دنبال تغییر باشه کاخ سفید حمایت میکنه. از استودیوی ایران اینترنشنال در واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. بیننده ویژه برنامه 24 هستید از واشنگتن دی سی، جایی که کاخ سفید میزبان نخست وزیر اسرائیل خواهد بود. قرار آقای نتانیاهو با دونالد ترامپ رئیس جمهوری این کشور در کاخ سفید دیدار کنه تا بنا به گزارش‌ها درباره جمهوری اسلامی و همینطور صلح در منطقه صحبت کنند. آقای ترامپ دیروز گفت توافقی دائمی با ایران هم یکی از مسائلی که دولت او با اسرائیل روی اون کار می‌کنه. ما با اسرائیل روی موضوعات زیادی کار میکنیم. یکی از این موضوعها احتمالاً توافق دائمی با ایرانه. اونها باید از همه چیزهایی که به خوبی میدونین چیه صرف نظر کنن و تسلیم بشن. حمله‌ای که انجام شد طبق نظر همه کمیسیون‌های انرژی اتمی یک نابودی کامل و تمام عیار بود. همونطور که میدونید روز جمعه خلبانا به کاخ سفید اومده بودن. اونا واقعا فوق‌العاده بودن. اونا این موضوع رو تایید کردن. اونا بهتر از هر کسی میدونن و تایید کردن که همه بمب‌ها هوشمندانه و دقیق به هدف خورده. و بعد از اون ایران باید همه چیز رو از نو در یک مکان متفاوت شروع کنه. میدونین منظورم چیه؟ واژه‌ای که استفاده کردم نابودی کامل واژه‌ای درستی بود. آرش علی خبرنگارمون از کاخ سفید به ما پیوسته. آرش، همه نگاه‌ها به خصوص الان در ایران متوجه این هست که دیدار این دو رهبر اسرائیل و آمریکا چه ثمراتی چه نتایجی میتونه برای ایران داشته باشه. چه میدونیم در مورد دیدار اونها و اینکه چقدر ایران موضوع مهمی است در این دیدار؟ باید دید آیا اسرائیل و جمهوری اسلامی وارد دور دوم جنگ خواهند شد، در واقع راند دوم این داستان به زودی آغاز خواهد شد، یا آقای ترامپ همونجوری که شنیدید در اون ساوند بایت قابلیت این رو خواهد داشت که از طریق دیپلماتیک راه حلی برای صلح دائمی بین دو کشور بخواهد پیدا کند. در واشنگتن صحبت‌های آقای ترامپ رو خیلی در این زمینه میگن توانایی برای این داستان آمریکا ندارد. یک، جمهوری اسلامی اصلا اسرائیل به رسمیت نمی‌شناسد که بخواد وارد داستان صلح بشود و در عین حال هم اینجا در واشنگتن دی سی در طول 2 روز گذشته فردا در اندیشکده‌های مختلفی که صحبت می‌کردن در مورد مسئله جمهوری اسلامی، اسرائیلی‌ها بسیار موضع سفت و محکمی داشتن. میگفتن برنامه هسته جمهوری اسلامی یک خطر هست، هنوز بله عقب افتاده است، 1 سال 2 سال، ولی از بین نرفته است. جمهوری اسلامی غنیسازی رو ول نمی‌کند و در این حال هم حاضر نیست که فعالیت‌های نظامیش رو متوقف کند. و اینجا خبرنگاران سوالات زیادی داشتن از سخنگوی کاخ سفید. یکی از این سوالات این بود که چرا جلسه آقایان ترامپ و نتانیاهو به روی مطبوعات بسته است برخلاف جلسات قبلی که داشتیم. بریم گوش کنیم به صحبت‌های سخنگوی کاخ سفید در این زمینه. اونها یه برنامه شام خصوصی دارن. مسائل مهم زیادی در منطقه در جریانه. اما همینطور که میدونید اولویت اصلی رئیس جمهور در حال حاضر در خاورمیانه پایان دادن به جنگ غزه و بازگردوندن همه گروگان هاست. پیشنهاد آتشبسی که اسرائیل ازش حمایت میکنه به حماس ارسال شده و ما امیدواریم که اونا با این پیشنهاد موافقت کنن. ما میخوایم همه گروگان ها آزاد بشن. این موضوع برای رئیس جمهور اولویت داره. بنابراین در این دیدار در این مورد و پیشرفت‌های مثبت زیادی که در خاورمیانه شاهد بودیم گفتگو خواهد شد. و داستان همینجور که شما شنیدید، خانم کارولین لویت سعی کرد اهمیت این داستان رو بیاره پایین. گفت این یک جلسه است که مهمانی خصوصی است، ولی معمولاً به روی مطبوعات باز بود برای این دو نفر. وقتی آقایان نتانیاهو و ترامپ دیدار می‌کردن، به خصوص الان که این سومین دیدار آقای نتانیاهو هست در 6 ماه که آقای ترامپ تصدی کاخ سفید رو گرفته است. آیا داستان می‌رود به سمت جنگ تمام عیار؟ در اندیشکده‌های واشنگتن دی سی میگن آمریکا اهرم فشاری بر اسرائیل ندارد متوقف کند اسرائیل رو. و در اسرائیل هم مطبوعات میگویند شاید اشتباه کردند که آیت الله خامنه‌ای را همون روز اول نکشتند. شاید به حرف ترامپ نباید گوش میکردن در این زمینه و مهمتر از این که شاید نباید با آمریکا تکیه کنن. اسرائیلی‌ها خودشون به اندازه کافی سلاح دارن و خطر جمهوری اسلامی بیخ گوششون احساس میکنن. بنابراین صحبت‌ها در واشنگتن دی سی این است که آیا
آقای ترامپ اجازه میدهد به نتانیاهو که وارد یک جنگ راند دوم جنگ بشود، یا فعلا به نخست وزیر اسرائیل میگوید دست نگه دار، یه راه دیپلماتیک مانده است. صحبت‌هایی که در موردی که قرار است عباس عراقچی با آقای استیو ویتکاف دیدار داشته باشد در نروژ هنوز مشخص نشده است. باید دید آقای ترامپ جلوی نتانیاهو رو میگیرد یا دست او رو باز خواهد گذاشت. ممنونم از تو آرش علایی در داخل کاخ سفید همینجا در واشنگتن دی سی با ما. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی همینجا در مقابل کاخ سفید به ما پیوسته. آقای آرامش، فکر می‌کنم الان نگاه مهم این هستش که ببینیم چقدر آقای ترامپ همراهی خواهد کرد با نتانیاهو. او در صحبت‌هایی که در همین اواخر داشته همش این رو داره منعکس می‌کنه که طرف ایرانی می‌خواد با من صحبت بکنه، اونا می‌خوان دیگه برنامه هسته‌شون رو بذارن کنار، نیاز دارن به سرمایه‌گذاری در کشورشون. اما حرفایی که از تهران میشنویم، از رهبر جمهوری اسلامی میشنویم، داستان دیگری رو داره بیان می‌کنه. حالا بعد ببینیم واقعا این صحبت‌ها فقط مصرف داخلی داره و پشت پرده مذاکره خواهند کرد با آمریکایی‌ها یا نه. چقدر فکر می‌کنید که آقای نتانیاهو رو تصمیم دونالد ترامپ میتونه تاثیر بذاره؟ نتانیاهو از اول می‌خواست خیلی تندتر از این حرفا هم بره. موقعی که ترامپ آمد و اون مهلت 60 روزه رو داد، تا روز 61 صبر کرد آقای نتانیاهو و چراغ سبز هم نگرفت. هماهنگ کرد، ولی این فرق میکنه با چراغ سبز گرفتن. از کاخ سفید در هفته‌های آینده کتاب‌ها و مقالاتی که چاپ خواهد شد خیلی به مفصل به تفصیل در مورد اتفاقاتی که در کاخ سفید اون روزها افتاده و نگرانی و حتی عصبانیت ترامپ از نتانیاهو که اینو به قول معروف توی دست رو تو حنا گذاشت و روز 61 حمله کرد. بعد از 12 روز حمله سنگین و حتی در روز اول و دوم و سوم موقعی که خامنه‌ای رو هنوز در رصد داشتن، خود آقای ترامپ هم داره میگه من جان خامنه‌ای رو نجات دادم، نذاشتم بکشنش. و الان یه توییت دیگه هم زده، حتی میگه اسرائیلی‌ها و ارتش امریکا، ارتش بود کوریلا، ایشون قبلا رنجر بوده، توی این کامیونیتی رنجر به شوخی بهش میگن کوریلا د گوریلا، یعنی کوریلای گوریل. یه خیلی آدم بسیار اگریسیوی هست، آدم بسیار. متاسفانه دولت بایدن هیچ وقت به حرفش گوش نکرد. بارها این به دولت بایدن میگفت موقعی که اینها حمله میکنن به مواضع ایالات متحده، جمهوری اسلامی جلوش کوتاه بیای بدتر میکنه. مماشاتی که بایدن و حکومت و دولت دموکرات‌ها با جمهوری اسلامی رو کردن رو متاسفانه آقای ترامپ داره تکرار میکنه. چرا؟ چون فکر میکنه با اینها میتونه کنار بیاد. حتی حمله‌ای هم که کرد به مواضع هسته‌ای جمهوری اسلامی به خاطر این بود که دیگر جلوی حملات گسترده اسرائیل بگیره. بگه ببین هدفت اگر زدن و خاتمه برنامه هسته جمهوری اسلامی بود، من زدم، لااقل موقت فعلا دیگه جای نگرانی نیست. مسئله اینجاست، جمهوری اسلامی هیچ پوشش هوایی ندارد. آسمان ایران از اردبیل تا چابهار، از گرگان تا بوشهر، اسرائیل کاملا میتونه پرواز کنه. به خاطر همین صلح نیست، این یک آتش‌بس شکننده. این نکته اول. نکته دوم، همینجا یه پرانتز باز بکنم، این برای دیپلماسی دست آمریکا رو الان باز نمی‌کنه. خب طرف آمریکایی ویتکاف الان عراقچی رو احتمالاً اگر در نروژ یا مسقط ببینه میگه نگاه کن آسمانتون کاملا لخت است، اسرائیلی‌ها نفوذ کامل داشتن، برنامه هسته‌ایتون رو به اندازه زیادی به عقب راندیم، جان رهبرتون رو اونطور که رئیس جمهور گفت مدیون رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا هستید، بیایید و امضا بکنید توافقی رو که ما میگیم. تا موقعی که بدونه خامنه‌ای جانش امنه، تا موقعی که در جمهوری اسلامی بدونن که ایالات متحده تا جایی که بتونه آقای ترامپ جلوگیری میکنه از کشته شدن خامنه‌ای یا کشته شدن، ببینید سپاه پاسداران انقلاب اسلامی یک سازمانی است در سازمان‌های تروریستی ایالات متحده. از لحاظ قانونی و حقوقی دقیقاً حکم داعش رو دارد، حکم القاعده رو دارد. دیگه باید توضیح بیشتر بدم. شما موقعی که میرید کادر سپاه، نه سرباز وظیفه، ولی کادر سپاه رو هدف قرار میدید، سرلشکرها و سرتیپ‌ها، بگیم از 06 به بالاتر، از سرهنگ تمام به بالاتر، اینها همه کادری‌ها و وفاداران به شخص خامنه‌ای هستند. دلیلی دارد که اینجا الان به مواضع ارتش آنچنان حمله نشده، چون اونا دستن در کار نیستند. اکثر کشته‌ها همه از سرداران بلند مرتبه سپاهن، رشید، باقری، غیر و ذالک. پس این نکته رو بذارید که نکته دوم، تا موقعی که خامنه‌ای و شرکا بدونن که ناخر جانش امنه، حالا میخواد برد در یک جای قایم بشه چند هفته و چند روزی، ولی ترامپ دارد به وضوح میگه من نمیخوام درگیری رو ادامه بدم. ترامپ داره به وضوح میگه که اگه بتونم میخوام. من امروز رو پست کردم، فقط از همین چند تا حرفای چند هفته اخیرش بود. جمهوری اسلامی رو میخوام غنی‌ترین کشور بکنم، ایران رو دوباره میخوام به بزرگی برسونم، رژیم چنج حرف خوبی نیست. یک بار اومد شب گفت آره رژیم چنج ممکنه حرف سیاسی درستی نباشه، ولی مشروط به اینکه غنی‌سازی رو بذارن کنار. مشروط به اینکه غنی‌سازی رو بذارن کنار. اوکی، آمدیم و اینا دیگه نمیتونن فعلا غنی‌سازی بکنن. دیگه چی؟ من یه صحبت میخوام بکنم. اونهایی که فکر میکنن حضرت
آقای ترامپ منجی اینها هست. باید یه مقداری بیان واقع بینانه فکر کنن، ببینن دقیقاً چه میخوان. اگر بحث تغییر رژیم با مهار هسته ایران به نظرم دو تا موضوع متفاوته. طبیعتاً برای بیننده‌های ما که در ایران دارن زیر این حکومت استبدادی خیلی هاشون رنج میکشن، خب اون دغدغه بزرگی است. ولی از منظر ایالات متحده آمریکا و اسرائیل دغدغه اصلی اونها چه است؟ برنامه‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی به واسطه گروه‌های نیابتیش و برنامه هستیش. اگر آقای ترامپ بتونه این تضمین رو بگیره، آیا آقای نتانیاهو به نظرتون متقاعد نخواهد شد؟ نه، به نظر من نتانیاهو با تمام انتقاداتی که بهش هست، این اصلا در تایید شخصی مثل نتانیاهو نیست. هزار یک انتقاد هست، هزار یک کار اشتباه خلاف هم کرده. ولی نتانیاهو جمهوری اسلامی رو خیلی بهتر از ترامپ و ویتکاف میشناسه. میدونه که اینا سر قدرت باشن، حتی قول عدم رفتن به سمت سلاح هسته غنیسازی بدن ممکن این کار رو بکنن. جمهوری اسلامی که درش خامنه‌ای رهبره و این کادر هست و این ایدئولوژی است، فطرن و ذاتن حکومتی است ضد آمریکایی و حکومتی است دیاقی. الان که حماس رو نداره، حزب الله رو نداره، هشت شعبی تحت فشاره، حوثی‌ها تحت فشارن، یک پدافند هوایی هم نداره. آقای ترامپ چرا جلوگیری کردی از کشتن خامنه‌ای؟ میدونم چرا. یک خواستگاه اجتماعی تندی، ایرانی طرفدارش نه، امریکایی‌های طرفدارش، که کلاً این بحثو میکنن ما چرا باید دخالت کنیم. چپ افراطی میگه نه آمریکا هر کاری میکنه بده، دخالت نکنیم. راست افراطی میگه اینا کیان اصلا ما بریم براشون دخالت بکنیم، ارزش نداره. اینو باید بالاخره چشماشون رو باید باز کنن ببینن این واقعیت ها رو. آقای ترامپ اگر بتواند و احساس میکنه و فکر میکنه و این خیال بسیار اشتباهی است که بله جمهوری اسلامی رو با سرمایه گذاری و همین حرفا رو مراقچی زده، گفته آقای خامنه‌ای با سرمایه گذاری مخالف نیست. دقیقاً مثل اون روزایی که توییت میزدن حرفای ترامپ رو تکرار میکردن، اینا گلوبالیستن، اینا نمیدونم فلانن. داره همین حرفا رو میزنه. آقای ترامپ باز به نظر من داره اشتباه رو میکنه. این نه در تایید هر کار بایدنه، نه در تایید سالهای سال مماشات به اشتباهات اوباما و آقای بایدن هست. جمهوری اسلامی در منطقه الان بسیار ضعیف شده. اگر میخوان اون رو به عنوان یک حکومت بی ربط ولی ضعیف نگه دارن که مردم خودشو سرکوب بکنه، بله همین دستور کار آقای ترامپ رو ادامه بدید، خامنه‌ای بماند، سپاه هم بماند. خطر آنچنانه‌ای برای کشورهای منطقه میتونه نباشه ولی داخل سرکوب میکنه. دیدید دیگه از لحظه هم که ترامپ جلوگیری کرد از کشتن خامنه‌ای و حکومت عملاً دیگه تضمین داشته میفته، اعدام‌ها رو شروع کردن. ولی از اون طرف سوال اینجاست، پس فردا اینها بخوان دوباره اون 6 میلیاردی که آزاد کردن برای اون گروگان ها، میدونید هنوز که هنوز در قطر نشسته، شما برید از چت جی پی تی از گوگل بپرسید، یک قرون از اون آزاد نشده به جمهوری اسلامی. آقای ترامپ 2 هفته پیش گفت من حتی اون 6 میلیارد رو میخوام آزاد کنم. توییت هایشون رو بخونید و اگر فکر میکنید که بله حالا این حرفای میزنه، خب این قابل اعتماد نیست، ولی اگر نه حرفی رو میزنه و پرزیدنت قلب‌هاست به حرفش اعتماد میکنید، دلش به حالتون نسوخته. ممنونم از شما. آرش آرامش، فقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در واشنگتن دی سی روبروی کاخ سفید با ما در این روز حساس که نخست وزیر اسرائیل با رئیس جمهوری آمریکا قرار هست دیدار بکنه. مسعود پزشکیان رئیس جمهوری ایران در مصاحبه با تاکر کارسون گفته او هم از جمله اهداف اسرائیل در جنگ 12 روزه بوده اما اسرائیل موفق نشد. آقای پزشکیان در این حال در جواب به سوالی درباره پایان درگیری میان اسرائیل و ایران و اسرائیل گفته جمهوری اسلامی شروع کننده این جنگ نبوده و الان هم خواهان ادامه‌اش نیست. البته این آمریکا نبود که پشت تلاش برای ترور من بود، بلکه اسرائیل بود. من در جلسه‌ای بودم و داشتیم درباره راه‌های پیشرو بحث می‌کردیم. اما به لطف اطلاعاتی که جاسوسانشان به دست آورده بودند، سعی کردند منطقه‌ای که ما در آن جلسه داشتیم را بمباران کنند. ولی همانطور که قبلا به شما گفتم، این خداست که تعیین می‌کند چه زمانی یک نفر بمیرد و جانش را از دست دهد. همکارم سمیرا قرایی هم اینجا روبروی کاخ سفید به ما پیوسته. گمان زنی‌های زیادی است در رسانه‌های مختلف که چقدر آقای نتانیاهو میتونه تاثیر بذاره روی رئیس جمهوری آمریکا در مورد ایران. چه میگن رسانه‌ها؟ ببین الان چیزی که متوجه شدیم، هولوحش 1 ساعت پیش اکسیوس یک گزارش اختصاصی منتشر کرد که داده‌ها و اطلاعات این گزارش برمیگرده به سفر هفته پیش که راندرمر به واشنگتن داشت و وقتی که برگشته به اسرائیل در یک بریفینگ، یک جلسه‌ای که یک چکیده ارائه داده از آنچه که در سفر اینجا راجبش صحبت کرده، تو اون بریفینگ، توی اون جلسه درمر گفته که اگر ما تصمیم بگیریم دوباره به جمهوری اسلامی و تأسیسات هسته‌ای حمله بکنیم،
می‌کنیم ایالات متحده و آقای ترامپ پشت ما خواهند بود و چراغ سبز به ما نشان خواهد داد. در واقع این اطلاعاتی که ما الان داریم برمیگرده به رایزنی‌هایی که ران درمر آمد هفته پیش با روبیو با ویتکاف انجام داد اینجا در ایالات متحده. 2 تا سناریو رو ظاهراً آقای درمر بررسی کرده هفته پیش که بوده. یکی این که اگر جمهوری اسلامی بخواد بره گودبرداری‌ها رو انجام بده و اون 400 کیلوگرم بیش از 400 کیلوگرم اورانیومی که گم شده، حالا چه در فوردو بوده باشه چه در اطراف اصفهان بوده باشه، اگر بخواد بره اونها رو بیاره بیرون، این یک سناریوئه که اسرائیل دوباره حمله خواهد کرد و ایالات متحده هم پشتش خواهد بود. و دیگر این که بخواد دوباره تأسیساتی که مربوط به غنیسازی 60% هست رو دوباره بخواد احیا بکنه، به این معنا که مشخصاً فوردو رو بخواد باز بکنه. تا اونجا که من میدونم فوردو صرفاً برای غنیسازی ازش استفاده کرده. جمهوری اسلامی کارهای تحقیقاتی یا دیگر جزئیات مربوط به هسته‌ای رو در اصفهان مثلا انجام میداده، در نطنز اقدامات دیگری انجام میداده. باید ببینیم که اگر حتی بخواد این خاکبرداری که کرد این رو دوباره غبارروییشو بکنه و راه بندازه، آیا به این معناست که در جا حمله صورت خواهد گرفت یا نه، که اسرائیلی ها الان ما متوجه شدیم که این کارو خواهند کرد. ایالات متحده هم بر اساس گزارش اکسیس پشتشون خواهد بود. فرداد ولی به نظر میسه که آقای ترامپ هنوز دریچه دیپلماسی رو باز میبینه. خودش هم حتی در ایرفورس وان یک بار گفتش که اینقدر تخریب شده تأسیسات هسته ایران که اگر بخوان این کار انجام بدن بعد برن احتمالاً در یک محل دیگری. ولی الان نگرانی که به نظر اسرائیلی ها دارن اینه که چقدر این دیپلماسی میچربه به احتمال رویارویی نظام. یکی از محورهای گفتگو همین خواهد بود که آقای نتانیاهو سر در بیاره که در بحث دیپلماسی با جمهوری اسلامی ترامپ کجا ایستاده. ما میدونیم اگرچه که بحث غزه الان داغه، اگرچه که ترامپ خیلی اصرار داره روی گروگان‌ها که آزاد بشن، روی یک صلحی که حالا 60 روزه اتفاق بیفته، بعدش یک صلح پایدار با حماس یا با هر مقام فلسطینی که بدتر بخواد غزه رو کنترلش رو از دست بگیره، اگرچه که اینها بسیار داغ هست، ولی از طریق حالا اسرائیل هیوم و گزارشی که چند روز پیش منتشر کرده بود یا حرفای بقیه تحلیلگران میدونیم که اون یکی از فرعیات کلیتیه که به ایران برمیگرده و اون مرکز توجه نیست. بحث ایران مرکز توجه هست. قراره که اصلا حمله مشترک دو کشور به توسط هسته جمهوری اسلامی جشن گرفته بشه. این اولین باره در تاریخ که اسرائیل و آمریکا با هم به یک دشمنی که حالا دشمن مینامند یک کشور متخاصم مثل جمهوری اسلامی حمله میکنند. این رو جشن بگیرن. میخواد نتانیاهو سر در بیاره ترامپ چی در سرشه در رابطه با دیپلماسی و بعد اگر که بخوان سناریوهای دیگه نظامی رو انجام بدن، تحت چه شرایطی باز به سمت گزینه نظامی خواهند رفت و بعد اون گزینه نظامی رو چطور ترجمه خواهند کرد و چطور اون رو عملی خواهند کرد. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم اینجا روبروی کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ما. بیننده ویژه برنامه 24 هستید. از پایتخت ایالات متحده آمریکا برای پوشش ویژه سفر نتانیاهو به کاخ سفید. دقایق پیش هم سخنگوی کاخ سفید در بخش دیگری از حرفاش گفت صحبت‌های ترامپ و نتانیاهو در جلسه شام امشب درباره عملیات چکش نیمه شب علیه تأسیسات اتمی جمهوری اسلامی و همینطور بسیاری از موضوعات دیگر در رابطه با اسرائیل و آمریکا. نمیخوام زودتر از رئیس جمهور حرفی بزنم، اما امشب مسائل زیادی برای گفتگو با نخست وزیر نتانیاهو وجود داره که به منطقه و کل جهان مربوط میشه. بنابراین در این جلسه شام درباره عملیات چکش نیمه شب صحبت خواهد شد که به طور باور نکردنی موفق بود. همچنین درباره صلح در غزه و پایان دادن به جنگ غزه و بسیار از موضوعات دیگر در رابطه با اسرائیل و آمریکا گفتگو میشه. شاهین سمیعی کارشناس امنیت ملی هم اینجا به ما پیوسته. آقای سمیعی، چقدر فکر میکنید که آقای نتانیاهو اگر واقعا اونطوری که گمان زنی ها دارن مطرح میکنن بتونه آقای ترامپ رو متقاعد بکنه برای رویکردی تندتر در مقابل جمهوری اسلامی؟ با عرض ادب حضور شما و مردم عزیز ایران، ببینید من فکر میکنم نتانیاهو به این امید آمده که بخواد به ترامپ بگه ما باید کار رو یکسره بکنیم، برای اینکه اونجوری که خود ترامپ هم دیده جمهوری اسلامی به محض اینکه قدرت بلند شدن داشته باشه باز دو مرتبه همون آشه و همون کاسه به اصطلاح، یعنی همون قلدری هایی که علی خامنه ای در گذشته میکرده رو هنوز میکنه. پزشکیان همین حرفا رو میزنه. پس روی
رویکرد جمهوری اسلامی، حداقل آقای نتانیاهو اینجوری خواهد گفت که ببین رویکرد جمهوری اسلامی فرقی نکرده. باور شما چه است؟ واقعا فرقی نکرده یا این حرفایی که دارن میزنن مصرف داخلی داره و ممکنه پشت صحنه به آمریکایی‌ها چراغ سبزشون بدن؟ من بر این باور نیستم، برای اینکه ببینید انقدر در داخل خود جمهوری اسلامی مشکل دارن و از یک طرف میگن ما نباید با امریکا کوتاه بیاییم، از یک طرف دیگه یه عده‌ای هستن که میخوان حکومت رو یک پوست اندازی بکنن و خودشون رو نشون بدن. اونها میخوان در داخل از داخل بیان به ایالات متحده بگن که ما میخوایم با شما صحبت بکنیم. برعکسش هم یادمون نره در امریکا هم بسیاری از افراد، به ویژه اون افراد ماگای خود آقای ترامپ هستن که اونا هم میگن ما چه دلیلی داره اصلا درگیر ایران بخوایم باشیم. ولی نتانیاهو بر این باور هست که ایالات متحده به خاطر فاصله جغرافیایی که با ایران داره نمیتونه عمق فاجعه رو درک بکنه و نتانیاهو اینجا آمده که بیاد اون عمق فاجعه رو یک بار برای همیشه برای ترامپ جا بندازه و ضمناً میدونه که باید با تلطیف غرور آقای ترامپ رو به طرف خودش بکشه. همونجوری که بارها هم دیدیم گفته پرزیدنت ترامپ نیازی به گفتگوی ما نداره، اون خودش یک فرد بسیار باهوشی هست که یعنی در حقیقت داره هندوانه‌ها رو زیر بغل ترامپ میذاره که بخواد ترامپ رو به اون مسیر بیاره و دیدیم با همون بمباران هواپیماهای B-2 هم اون چیزی بود که در نهایت اسرائیلی‌ها علاقش رو داشتن که اتفاق بیفته. ولی من فکر میکنم با وجود مسائلی که نیابتی‌های جمهوری اسلامی دارن با اسرائیل انجام میدن، برای اسرائیل راه رو هموارتر خواهند کرد که بخوان یک نزاع دیگری رو داشته باشه. اون پوست اندازی که بهش اشاره کردید در سیاست خارجی که نشانه‌ای وجود نداره که ضد آمریکایی بودنشون یا ضد اسرائیلی بودنشون رو تغییری بدن، اما یک چیزی که از روزهای گذشته میشه دید اینه که سعی میکنن تا اندازه‌ای در ملیگرایی ایرانی بدمن، چیزی که با روحیات جمهوری اسلامی خیلی در گذشته سازگار نبود. از اینکه در بیت رهبری سرود ایران میخونن تا نمایه هایی که در نقاط مختلف شهر میذارن تا حملاتی که به رسانه‌های فارسی زبان دارن میکنن. ولی در عین حال این مثلا جنگی مثل جنگ ایران و عراق نبود که حالا اگر ملت هم بسیج بشن بتونن تغییری روی زمین ایجاد بکنن. جنگنده‌های اسرائیلی رو آسمان تهران داشتن مانور میدادن. چرا به نظرتون اینقدر جمهوری اسلامی داره روی این موضوع تمرکز میکنه؟ اصلا فرض کن تمام مخالفان جمهوری اسلامی هم اگر بخوان به قول معروف بیان زیر پرچم، آیا کمکی به شرایط میتونه برای جمهوری اسلامی بکنه؟ به نظر من خیر، به خاطر اینکه ببینید جمهوری اسلامی اون مشروعیت خودش رو بین مردمی که ارق ملی هنوز براشون مهمه از دست داده. جمهوری اسلامی ما اگر بیایم در تاریخ نگاه بکنیم، از سال 1388 مردم فریاد میزدن رأی منکو، ولی وقتی که به جنبش مهسا و انقلاب مهسا 1401 رسید دیگه مردم رأی منکو نمیگفتن، میگفتن اصلا این حکومت رو ما نمیخواهیم. پس جمهوری اسلامی این الان مثل اون موجودی میمانه که در یک باطلاقی گیر کرده، داره به هر طریقی دست و پا میزنه خودش رو بیاره بالا. ولی این راهکار ملیگرایی یا وابستگی به ارق ملی برای جمهوری اسلامی کارساز نخواهد بود، چون مردم دیگه از اون عبور کردن. مردمی که اینکه روش دارن سرمایه میذارن برای چسای فکر میکنید دارن مرهمی میذارن چون نگران این هستن که ممکنه تظاهرات داخلی بشه یا بخشایی از نظام بخوان سیستم رو استحاله بکنن؟ من فکر میکنم فقط برای اونهایی هست که میخوان از داخل خودشون رو به عنوان یک آلترناتیو نشون بدن به دنیای خارج و به کشورهای خارج، که بگن ما الان هستیم و ما اون چه که خواست مردم هست رو، اون آزادی هایی که مردم میخوان و ملیگرایی که مهمترینش هست برای مردم و حفظ تمامیت ارضی ایران براشون مهم هست، ما همه اونها رو داریم فراهم میکنیم. پس نیازی نداریم افرادی بخوایم از خارج برداریم بیاریم که بخواد مملکت رو اداره بکنه. این به نظر من اون دعوای داخلی است که اونها دارن، اون گروه ها دارن کوشش میکنن خودشون رو در نظر اروپایی ها و امریکا بالاتر بیارن، که ضمناً یک آلترناتیوی هم به اون چیزی که اسرائیل میگه باید جمهوری اسلامی هرچه زودتر از بین بره ایجاد بکنن، که بگن نیازی نیست 100% اون سیستم از بین بره، ولی ما فقط میتونیم به فرض یک کسی رو مثل یک اردوغان ایرانی پیدا بکنیم که بیاریم بذاریم سر کار، هر کسی میخواد مسجد بره، هر کسی هم میخواد بره مشروب بخوره بره بخوره. آخه نشانه از حتی همین حد تغییرم میشه دید همین الان.
وجود داره، برای اینکه همین جوری که میدونیم هم در پشت صحنه در طول همین جنگ 12 روزه بودن افرادی که از داخل ایران و امرای امر که با اسرائیل و با ایالات متحده تماس‌هایی رو برقرار کردن و گفتن ما حاضریم یک آلترناتیو رو معرفی بکنیم. البته اونها رو الان نمیان ازش به وضوح اسم ببرن و نام ببرن، ولی این واقعیت وجود داره که اونها هم بله به فکر آینده خودشون هستن و همه هم میدونن که برای رسیدن به یک کارزار سیاسی و یک نتیجه گیری سیاسی موقعی اتفاق میفته که علی خامنه‌ای دیگر نباشن. ممنونم از شما. شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی، اینجا در روبروی کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ما. موضوع صلح در خاورمیانه از جمله موضوعات دیدار نتانیاهو با مقامات آمریکایی عنوان شده. ساعتی پیش هم نماینده ویژه آمریکا در امور سوریه بعد از دیدار با رئیس جمهوری لبنان گفت که از پاسخ بیروت به طرحش مبنی بر خلع سلاح حزب الله رضایت داره. توماس باراک در این حال از لبنان خواسته از فرصت فعلی که برای این کشور فراهم شده به بهترین شکل استفاده کنه. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از ونکوور به ما پیوسته. خانم برادوس، تصویری که داریم می‌بینیم در مورد خاورمیانه این هستش که اسرائیل به خصوص به نظر میرسه که بعد از 7 اکتبر به دنبال یک تغییر شکل کامل و اساسی است. فقط مهار نیروهای مثلا نیابتی جمهوری اسلامی نیست. می‌بینیم الان حرف از خلع سلاح حزب الله. آقای نتانیاهو اینجا در واشنگتن دی سی با ترامپ ملاقات بکنه در مورد رویکرد بعدی در مقابل ایران. چقدر فکر می‌کنید که اسرائیل یک تنه به عنوان یک کشور کوچکی در خاورمیانه میتونه شکل خاورمیانه رو اینقدر به طور اساسی تغییر بده؟ با سلام درود خدمت شما بینندگانتون. ببینید چیزی که هست تغییر شکل خاورمیانه ما زیاد میشنویم، ولی چیزی که الان در تغییرات هست تغییر خاورمیانه در شکلی که گروه‌های شبه نظامی دیگر قدرتی نداشته باشن و ما یک خاورمیانه تقریبا استیبل یا یک خاورمیانه داشته باشیم که امنیتش بیشتر باشه. این تغییر موقعیت خاورمیانه است. وقتی که از در مورد حزب الله صحبت می‌کنیم که فشارهایی که الان وارد شده از نظر نظامی بر حزب الله باعث شده الان عقب نشینی کنه و سلاح‌هاش در قسمت جنوبی لبنان تسلیم کنه و آماده است به شرط شروط کشور دولت لبنان شرط شروطش رو قبول کنه. از طرفی حماس ضعیف شده، گروه‌های شبه نظامی عراقی فعالیت آنچنانی ندارن. وقتی این رفتار رو دارید می‌بینید و جمهوری اسلامی که ضعیف شده از اینکه بتونه این گروه‌ها رو حمایت کنه، اون تغییر خاورمیانه یا تغییر جدید خاورمیانه اینه که ما شاهد خاورمیانه خواهیم بود که بیشتر از نظر امنیت بهتری داره، استقرار سیاسی و امنیتی بیشتری داره و ممکنه به اون طرف اقتصاد و توسعه اقتصادی بره و اینجا تغییر چهره خاورمیانه تا اینکه ما بخوایم بگیم خب تغییر ژئوپلیتیک یا تغییر مرزهای خاورمیانه از تغییر چهره خاورمیانه به روش دیگری خواهد بود. چه چیزی به نظرتون میتونه آقای ترامپ رو الان متقاعد بکنه اگر اسرائیل واقعا بخواد وارد فاز دوم این جنگ بشه؟ چیزی که هست خب به خاطر رفتار خود جمهوری اسلامی هنوز هم اون قبل از این جنگ 12 روزه داشته، هنوز هم به نظر من با اینکه تلاشی داره میشه از طرف پزشکیان، از طرف دولتش داره سعی میکنه که یک چهره بیشتر تغییر پذیر یا درست کلمش تغییر پذیره یا اینکه بتونن سیاستشون رو تغییر بدن رو میخوان نشون بدن. ولی مشکل پزشکیان و عراقچی اینه که خب وقتی که چیزی که بهشون دیکته میشه میگن، در اون لابلای صحبتاشون پیام‌هاشون در کاخ سفید هم دریافت میشه که اینها هنوز هم دنبال برنامه هسته‌ای هستن، هنوز هم دنبال نابودی اسرائیل هستن. راپورت‌های امنیتی که میرسه به خاطر همون دسترسی که موساد و اسرائیل به داخل ایران از نظر اطلاعاتی داره، خب اطلاعاتی که به دست گرفته کاخ سفید نشون میده که جمهوری اسلامی نه تنها عقب نشینی نکرده بلکه هنوز هم داره میره که دنبال موشکیش میشه، بخواد دوباره برنامه هسته‌ای رو زنده کنه و اینجا نشون میده که برای نتانیاهو راحت‌تر خواهد بود اگه بخواد اون چراغ سبز رو از ترامپ بگیره که دوباره برگرده به حملش به جمهوری اسلامی ادامه بده. برای همین هم هست ما میگیم اون آتش بس شکننده‌ای است. شکننده بودن آتش بس رو جمهوری اسلامی داره نشون میده، چون که الان چیزی که نتانیاهو قبل از این جنگ 12 روزه هم که خواسته بود این که یک قراردادی باشه به امضای هر دو
طرف برسه، جمهوری اسلامی یه قرارداد امضا کنه که ضمانت این رو بده که این موضوعات موشکی، هسته‌ای و گروه شبه نظامی در این قرارداد باشه، چیزی که بهش میگفتن خب یک قرارداد خوب، چیزی که ترامپ دنبالش بود و جمهوری اسلامی راضی نبود این قرارداد خوب رو بهش بده. الان هم موضوع همون موضوعه. اگر باز هم بر سر این صحبت بشه که گفتگوهای شروع بشه و جمهوری اسلامی در این سطح بیاد گفتگو کنه، وقتی که کاملا باخته اون قدرتی که کارت فشاری رو که می‌خواست باش بازی کنه در میز گفتگوها، اگر با این شکستی که خورده بیاد به موضوع گفتگو برگرده، هنوز هم نمیتونه راضی کنه ترامپ رو، چون که همونطور که گفتم اطلاعاتی که از ایران میاد داره نشون میده که جمهوری اسلامی باز هم داره به اون پافشاری میکنه، به اون اشتباهات استراتژیکی که قبلا داشته. و الان موضوع مهمتری که هست تنها برنامه هسته‌ای نیست که ترامپ اعلام پیروزی کرده. خب برنامه هسته‌ای رو میتونه اعلام کنه، پیروز شده، متوقف کرده، برای چند سال عقب رفته برنامه هسته‌ای، ولی الان موضوع موشکاست که ما حتی موقعی که داشتن مذاکرات صورت میگرفت برای توافق هسته‌ای، حرف ما این بود که خب الان برنامه موشکی موضوعی که خیلی مهمه، نه تنها برای خاورمیانه، برای کشورهای اروپایی مهمه. موشکی که حتی به خود اروپا میرسه، موشکی که برنامه موشکیش در حمله‌ای که جمهوری اسلامی بر اسرائیل داده نشون داده که در مواقعی که میتونه عمل کنه میتونه ویرانگر باشه. و اینجاست که این مذاکرات رو اگر ترامپ بخواد شروع کنه انقدر آسان نخواهد بود و جمهوری اسلامی هم که گفتم که بر حسب اون چیزی که داره نشون میده راضی نخواهد شد. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از ونکوور کانادا. بیننده ویژه برنامه 24 هستید از واشنگتن دی سی برای پوشش اخبار سفر بنیامین نتانیاهو به واشنگتن. همونطور که همکارم سمیرا قرایی کمی پیشتر هم بهتون گفت، در تازه ترین گزارش نشریه آکسیوس مدعی شده که راندرمر که در روزهای گذشته هم اینجا در واشنگتن دی سی بوده، توانسته چراغ سبز آمریکایی‌ها رو برای حمله احتمالی دوباره به تأسیسات هسته ایران بگیره، در صورتی که ایران به دنبال غنیسازی دوباره هسته‌ای باشه. باز هم همکارم سمیرا قراره اینجا در واشنگتن به ما پیوسته. میخوام یه دور دیگه برگردیم به جزئیات بیشتر این گزارش آکسیوس، چون فکر میکنم الان مهمترین چیزی است که در آستانه سفر دیدار آقای نتانیاهو با رئیس جمهوری آمریکا شنیدیم. دقیقاً همینطوره. الان این میشه گفتش که تنها اطلاعات دقیقی هست که داریم که تحت چه شرایطی ممکنه دوباره یک تنش نظامی بروز بکنه و اون دو سناریو رو اگر بخوایم دوباره با هم مرور بکنیم، یک این هست که اگر جمهوری اسلامی بخواد دوباره تأسیسات غنیسازی خودش رو راه اندازی بکنه، یعنی دیگه الان بحثی نیست که بخواد 167 صدام غنیسازی بکنه، 20%، 60%، در مجموع اگر به سمت غنیسازی بخواد بره، این یک سناریوست که مجددا راه تنش نظامی رو باز خواهد کرد. و بحث دیگر اینه که بخواد بگرده و بیرون بیاره اون اورانیوم 60% غنیسازی شده رو که میدونیم الان مفقود شده. یعنی اگر به اون سمت هم بخواد بره، مجددا مسیر برای یک تنش نظامی باز خواهد شد و بر اساس برداشت راندرمر، وزیر امور استراتژیک اسرائیل، دست راست آقای ترامپ که هفته پیش آمد اینجا، ایالات متحده پشت اسرائیل خواهد بود و راجع به غنیسازی هم میدونیم که ایالات متحده موضع قبلی رو حفظ کرده. اساساً تنش نظامی به چه دلیلی آغاز شد؟ به این دلیل خیلی روشن بود که جمهوری اسلامی حق غنیسازی رو نمیخواست بگذاره کنار و ترامپ هم از موضعش پایین نمی آمد و اون توافق یا در واقع مذاکراتی که در جریان بود به هیچ سرانجامی قرار نبود که برسه. الان مجددا ایالات متحده همون موضع رو داره، در اون موضع تغییری ایجاد نداده و جمهوری اسلامی هم تا اونجا که میدونیم همچنان بر حق غنیسازی اصرار دارند. قرار هست که احتمالاً جمعه دوباره مذاکراتی صورت بگیره. این رو ما از سمت ایران، از سمت آقای پزشکیان شنیدیم که گفته است روز جمعه مذاکراتی با طرف آمریکایی خواهیم داشت. مکان رو نمیدونیم، پیشتر شنیده بودیم ممکنه به اسلو نروژ برند، ولی ویتکاف که قرار مذاکرات رو انجام بده قرار چند روز دیگه در دوحه قطر باشه برای مذاکرات پیرامون بحث حماس و گروگان‌ها با اینا. حالا سوال اینه که آیا ویتکاف از همون دوحه قطر در همون دوحه قطر میمونه، به مسقط خواهد رفت در عمان، یا نه سوار میشه میره اسلو به نروژ؟ مکان روشن نیست. امروز هم خانم کارولاین لویت سخنگوی کاخ سفید گفت تماس مستقیم غیر مستقیم ما با ایرانی‌ها ادامه داره، ولی مذاکراتی صورت خواهد
صورت گرفت و بعد ببینیم که چقدر اون خواسته‌های حداکثری که الان ترامپ داره رو جمهوری اسلامی اجابت میکنه و اگر نکنه چه سناریوهایی اسرائیل و آمریکا پیش رو خواهند داشت، سناریوهایی که الان اینجا قراره که با هم راجعش صحبت بکنن. فرداد سمیرا، به گمانم یکی از موضوعاتی که مسئله رو خیلی پیچیده میکنه اینه که واقعا در این مورد شفافیت زیادی وجود نداره در مورد سیاست‌گذاری در داخل جمهوری اسلامی که یک جعبه کاملا بسته است. ما نمیدونیم در اتاقای فکرشون در پشت پرده چه داره میگذره و در مورد اسرائیل هم تا اندازه‌ای همینطور. به یاد داریم در میانه مذاکرات بود که اسرائیلیا حمله کردن. برای همین به نظر میاد حتی با کارشناسان هم که صحبت میکنی این مسیر جنگی که شروع شده به هر طرفی میتونه بره، از صلح کامل و برنامه‌های تجاری با ایالات متحده آمریکا گرفته بین تهران و واشنگتن تا حمله نظامی دوم. ببین از سمت اسرائیل خیلی روشنه، اتفاقا بحث هسته‌ای رو تحمل نمی‌کنن، غنی‌سازی رو تحمل نمی‌کنند و بحث موشکی رو هم بعد اضافه بکنیم، مخصوصا بعد درگیری‌های 12 روزه و تماشای توان موشکی جمهوری اسلامی این هم اضافه شده. از ابتدا هم بود، خب الان بیشتر روش تاکید میشه. از سمت جمهوری اسلامی که آیا اینها رو کنار خواهد گذاشت یا نه و ما پیشتر میگفتیم این رو کنار نخواهد گذاشت، به این خاطر که بسیار بحث مهمیه برای جمهوری اسلامی. گفته بودن ما برای غنی‌سازی خون داریم. همه این بحث‌ها رو ما هفته‌ها پیش از حمله انجام میدادیم دیگه. آیا الان بعد 12 روز جنگ جمهوری اسلامی به جایی رسیده که بخواد از اونها بگذره برای بقای خودش؟ این حقیقتاً روشن نیست. عین این سوال رو ما قدیم‌تر هم می‌پرسیدیم قبل از جنگ که در یک شرایط سختی با ترامپ قرار گرفته، ممکنه تقیه بخوان بکنن، ممکنه خودعه بخواد بکنه، الان بگه که من متوقف می‌کنم، دوباره 4 سال دیگه شروع بکنه. واقعاً هیچ کدوم از این مباحث روشن نیست. و راجع به سرمایه‌گذاری یک نکته گفتی که فقط یادم افتاد، به مصاحبه پزشکیان و تاکر کارلسون میشه اینجا اشاره کرد، چون به روشنی آقای پزشکیان نگاه میکنه به دوربین و میگه ما هیچ مسئله‌ای با سرمایه‌گذاری‌های آمریکایی در خاک ایران نداریم، که درست نیست. حرفی هست که مثل چند تا نکته دیگری که در صحبتاش اشاره میکنه داره دروغ میگه، چون مشخصا آقای علی خامنه‌ای اشاره کرده بود که سرمایه‌گذاری کشورهای غربی و مشخصا آمریکا رو اواخر دهه 90 این رو گفته بود در داخل خاک ایران برنمیتابند. کما اینکه افرادی که وارد ایران شدن از جمله آقای نزار زکا که لبنانی هست و گرین کارت آمریکایی داشت که با دعوت دولت روحانی آمد، شاهین دخت مولاوردی اگر اشتباه نکنم اون رو گرفتن، اطلاعات سپاه زندانیش کرد، یکی از گروگان ها محسوب میشد. اینکه آقای پزشکیان میگه فضا مهیاست بیان برای سرمایه‌گذاری، اینها هیچ کدام این فضایی که پزشکیان امروز ما شنیدیم داشت ترسیم میکرد با کارلسون که ما مرگ بر آمریکامون نه مرگ بر مردمه نه حتی مرگ بر مقامات، یعنی رسما خامنه‌ای میگه مرگ بر آمریکا یعنی مرگ بر ترامپ. ما چقدر این رو از زمان کشتن قاسم سلیمانی شنیدیم، ولی فضایی که پزشکیان الان داره ترسیم میکنه که خیلی ایران و جمهوری اسلامی رو میخواد مظلوم جلوه بده، ما هرگز جنگ طلب نبودیم، به دنبال صلح هستیم و تمامی اینها رو خیلی به راحتی با دروغ داره عنوان میکنه. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم اینجا در واشنگتن دی سی. بیننده پوشش ویژه 24 هستید از واشنگتن دی سی در روز سفر نخست وزیر اسرائیل به پایتخت آمریکا. سخنگوی کاخ سفید دقایق پیش گفت دولت ترامپ همچنان از طریق ارتباطات مستقیم و غیر مستقیم با جمهوری اسلامی درباره توافق در حال گفتگوه. سخنگوی کاخ سفید در پاسخ به پرسشی درباره اینکه پزشکیان گفته ترامپ به اندازه کافی توانایی داره که به خاورمیانه صلح بیاره، گفت ترامپ از این اظهارات آگاه نیست اما قطعاً فرد مناسبی برای این کاره. پیشتر هم گفتم که رئیس جمهور فکر میکرد شاید توافق با ایران لازم نباشه، اما البته رئیس جمهور همیشه به صلح و دیپلماسی علاقمنده. این همواره صدق میکنه و این دولت همچنان به صورت مستقیم و غیر مستقیم با ایرانی‌ها به خاطر رسیدن به یک توافق در تماسه. مطمئن نیستم که رئیس جمهور گفتار رئیس جمهور ایران رو دیده باشه، اما قطعا فکر می‌کنم رئیس جمهور فرد مناسبی برای هدایت این منطقه به سوی صلح و ثبات در آینده است. این چیزی که اون و تیم امنیت ملیش هر روز روی اون کار میکنن و ما شاهد دستاوردهای تاریخی در این زمینه ایم. بار دیگه آرش آرامش شوقدان کارشناس امنیت ملی اینجا به ما پیوسته. آقای آرامش، هر انتقادی که از جمهوری اسلامی باشه یه اعتباری شاید بشه بهشون داد که سر حرفاشون همیشه بودن در مورد آمریکا ستیزی، در مورد اسرائیل ستیزی، در مورد غنی‌سازی اورانیوم در داخل ایران و به نظر میرسه هر دفعه ما به یک مذاکراتی رسیدیم خیلی‌ها مطرح کردن که شاید جمهوری اسلامی یک قدم عقب بره، شاید یک نرمشی از خودش نشون بده، ولی اینطور نبوده. چقدر فکر می‌کنید که آقای ترامپ همچنان داره روی این موضوع قمار میکنه در حالی که میدونه جمهوری اسلامی تغییر رفتار نمیده؟ برلین زیر حمله خمپاره‌های ارتش سرخ بود، از غرب هم ایالات متحده و متفقین داشتن میآمدن جلو، ولی هیتلر هم سر موضوع وایساده بود تا لحظه آخر هم
امپراتوری ژاپن فکر کرد که ایالات متحده میاد یک هفته قبل از اینکه اون حمله نهایی رو بکنه سر ژاپن، بمب اتمی بندازه، گفتش که بیان بهشون راه خروج بدیم. گفت شاید نگیم تسلیم کامل امپراتوری ژاپن، بگیم نیروهای مسلح ژاپن. ژاپن اینو به عنوان یک عقب نشینی، نه به عنوان چراغ سبز گرفت. گفت تسلیم نمیشیم. بله، اگه تا قرار تا سر موضع هر چقدر غلط باشه، حالا موضع نازی ها باشه یا موضع یک کشور خونخواری مثل امپراتوری ژاپن که اون همه جنایت در چین و کره کرد، اگر این قرار است بهشون کردیت بدیم، خب سر موضع بودن آنچنان به نظر من کردیت آور نیست. آقای خامنه‌ای الان سال سر موضع وایساده و این کشور رو به این وضعیت کشونده. شما الان ببینید کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس چه وضعیتی دارن. به عنوان دیگه یک کشورهای فقط نفتخیز حساب نمیشن، به عنوان کشورهایی که درش تحقیقات هوش مصنوعی میشه، درون شدن هاب‌های فناوری، از حرفهای نژاد پرستی و عرب ستیزی اونا که بگذارید، واقعی نگاه میکنید به قطر، به امارات، به عربستان سعودی، میبینید که چقدر تصاعدی صعود کردن، تصاعدی جلو رفتن. و ایران چه شده؟ هم در مقایسه با همسایه‌هاش، هم در مقایسه با کشورهای دیگه خلیج فارس به عقب رفته. یک دلیل هم بیشتر نداره، حکومتی آمریکا ستیز و اسرائیل ستیز. ببینید، اگر من هیچ در این شکی ندارم که اسرائیل سیاست‌های بسیار غلطی دارد و بسیاری از کارهایی که اسرائیل در غزه میکنه قابل محکوم باید بشه، در اون شکی نیست. همونطوری که حمله وحشیانه حماس به اسرائیل محکوم باید بشه. اما اینکه یک کشور بیاد تمام تخم مرغاشو یک حکومت بذاره در رو اسرائیل ستیزی، تحریم بشه، جنگ بشه، 8 سال جنگ با عراق بکنه، از هر دو طرف، یعنی الان یک متحد درست حسابی مملکت نداره. این رو من هیچ اعتباری بهش نمیدم، فقط میگم که یک الیت و یک اقلیتی در این مملکت سر کارن و یک اکثریت گسترده‌ای دارن میسوزن. مردم بیکارن، وضعیت مالی خوب نیست، وضعیت اقتصادی خوب نیست. نه، اصلا من به این بهایی نمیدم. هر چه سریعتری نابود بشه، اتفاقا میگن هر وقتی که جلوی خسارت رو بگیری یک روز سود است. هر چه سریعتر حکومت نابود بشه به نفع نه فقط مردم ایران، بلکه به نفع مردم منطقه و به نفع ایالات متحده است. اینجا مسئله اینجاست. من واقعا فکر میکنم که الان یه عده میگن نه، شاید توهم در چه حدی، میگن آره ترامپ چون فکر کرده اون 12 روز اول اگر خامنه‌ای رو بکشه به نفع ملی‌گراها نمیشه، جلوی کشتن خامنه‌ای رو گرفته. فکر کردم مثلا خامنه‌ای رو بکشه یه کسی از این اصلاح طلبا کی میخواد بیاد بشه رهبر اصلا شما فکر میکنید ترامپ در این معاملات داخلی و نگران بحران هست دیگه، اینو به علنی هم گفته. ولی اون چیزایی که میگم، اون چیزایی که طرفدارای دو آتیشه ترامپ در اینجا و توی سوشال میدیا و اینها میگن که بله انگار ترامپ همچین دید بازی دارد که میگه اگر الان من خامنه‌ای رو اجازه بدم نتانیاهو بکشه به نفع ملی‌گرایان ایران میشه. اصلا این حرفا براش نیست. میخواست مطمئن بشه که اگر خامنه‌ای بمونه که بتونه با کسی مذاکره بکنه و بی مواهمه داره. همونطوری که تاکر کارلسون، یک افراطی بسیار شدید، یک افراطی که جالبه کسانی که امروز ردای صلح رو میپوشن از افراطی ترین طرفداران جنگ عراق بودن تا موقعی که همین آقای تاکر کارلسون، آقای ترامپ سر حمله به تأسیسات اتمی ایران، اگه یادتون باشه اتفاقا جلوی تاکر کارلسون موند در مورد اینکه سر جمهوری اسلامی دائما سر حرفش میمونه. گفتیم در مورد آقای ترامپ هم بگیم که به نظر میرسه بعضی اوقات موقعی که به نظر او دست کم نیاز باشه حرفش رو تغییر میده. موقعی که باید فشار بهش بیاد و مجبور بشه کاری رو بکنه میکنه. ولی هیچ وقت آقای ترامپ، میگم این توهم هست که آقای ترامپ میخواست بره رژیم عوض کنه. نه، مجبور بشه. نتانیاهو الان اومده همین پشت ما نشسته و میخواهد اجازه حمله مجدد بگیره، اجازه بگیره که اگر جمهوری اسلامی دوباره خواست غنیسازی کنه یا اینکه دوباره آپشن گزینه زدن خامنه‌ای و رأس نظام رو داره بزنه. آقای ترامپ شدیداً با این قضیه مخالفه. چرا؟ چون الان دیدم خبر اومده که این آخرین هفته در اسلو، در پایتخت نروژ، جمهوری اسلامی دوباره با غرب و با هیئت آمریکایی میخواد دیدار بکنه. چقدر محتمل می‌بینید رسیدن به یک توافق رو تو یک دقیقه؟ هر چقدر که به نظر من ترامپ میخواد مماشات بکنه و کوتاه بیاد، جمهوری اسلامی به خصوص خامنه‌ای لجوج هیچ وقت یک فرصت از دست نمیده که باز یک فرصت از دست بده. ولی مشکل اینجاست، دودش هر چقدر اینا سر حکومت بمونن، اسرائیل حمله بکنه، دودش چشم مردم ایران میره. یا باید تموم بشه این قضیه و حکومت جمهوری اسلامی یا خامنه‌ای ساقط بشن، یا اینکه نه می‌خوایم مثل آقای ترامپ بیان فرش قرمز براشون بندازیم، فرش قرمز رو بندازیم باشون معامله کنید. ولی اینکه از طرفی بزنید و بمبارون بکنه ولی این حکومت هنوز بمونه و جنایت بکنه و آدم بکشه و از اون طرف گهگاهی هم یاغیگری بکنه، به نظر من به ضرر همه هست.
ممنونم از شما. آرش آرامش، کارشناس امنیت ملی و حقوقدان اینجا در پایتخت ایالات متحده آمریکا روبروی کاخ سفید با ما. ممنونم که بیننده پوشش ویژه برنامه 24 بودید. این امروز در واشنگتن دی سی برنامه‌های ایران اینترنشنال در ساعت‌های پیش رو هم به پوشش ویژه سفر بنیامین نتانیاهو به ایالات متحده آمریکا خواهد پرداخت. ممنونم از همراهیتون تا برنامه بعدی. بدرود.